درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز در خدمتتونم. امروز با آموزش یک کار ماندالایی بسیار زیبای دیگه که من اون رو تبدیل کردم به یک دستگیره آشپزخونه. پشت بافت رو هم یک موتیف دایره براش بافتم که حالا آموزش گرد بافی و حاشیه بسیار زیبای اون رو هم براتون آموزشش رو میذارم. بسیار کار زیبایی هستش. این آموزش رو با من همراه باشید که اون رو تبدیل به دستگیری کردم. در آموزش بعدی این موتیف دایره بسیار زیبا رو تبدیل میکنیم به یک موتیف مربع بسیار مناسب باشه برای روتختی یا کاور کوسن. پس اون ویدیو رو هم از دست ندید دوستان. مرسی که با من همراه هستید. ممنونتون میشم که ویدیوها رو فقط و فقط در کانال یوتیوب دنبال کنید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. بریم با هم دیگه این آموزش رو داشته باشیم. برای شروع بافتمون ابتدا من با رنگ کرم کارم رو شروع میکنم. یک حلقه جادویی میزنیم. 1 2 3 4 زنجیره به عنوان یک پای دوب، 5 یک زنجیره برای فاصله. میام درون حلقه جادوییم شروع به بافت میکنم. پایه دوبل میبافم، یک زنجیره فاصله. درون این حلقه ما 11 تا پایه دوبل می بافیم به فاصله یک زنجیره که با 4 تا زنجیره رجمون بشه 12 تا پایه دوبل که البته بینشون یک زنجیره هم فاصله هست. به این صورت 12 تا پایه هم کامل شده. نخ حلقه رو میکشم، یک زنجیره آخر رو زدیم، بست میزنیم روی 4مین زنجیره از اون 5 تا زنجیره که برای شروع رجمون بافته بودیم. برای شروع رج دوم با همین رنگ ادامه میدم. یک زنجیره میزنم دور همین پایه زیرش رو یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. در فضای زنجیره‌ای یک پایه کوتاه دور پایه یک پایه پایه بلند برجسته از رو در فضا یک پایه کوتاه و الگو رو تکرار میکنیم 12 مرتبه. دور همه پایه دوبل های رج قبل یک پایه بلند برجسته از رو میبافیم. در فضای تک زنجیره‌ایش یک پایه کوتاه میبافیم و به این صورت الگو رو تکرار میکنیم. در آخر رجمون میایم بست میزنیم روی اولین پایه بلند برجسته از روی که داشتیم و نخمون رو اینجا قطعش میکنیم و با رنگ بعدی بافتمون رو ادامه میدیم. برای شروع رج سوم با رنگ بعدی از روی یکی از پایه کوتاه ها وارد میشیم، نخمون رو وصلش میکنیم و همینجا یک زنجیره میزنم. حالا میخوام پایه پفی ببافم با 3 بار نخ گرفتم. 1 2 و 3 همه رو یکی میکنم، یک پفی یک زنجیره اون رو میبندم. 3 تا زنجیره دیگه هم میزنم برای فاصله. رو هم من اینجا 4 تا زنجیره زدم. در ادامه بافتمون پایه برجسته رو رها میکنم، میام روی پایه کوتاه تکرار میکنم با 3 بار نخ گرفتن یک پایه پفی میبافم، یک زنجیره میبندم، 1 2 3 زنجیره برای فاصله و این الگو رو باید تکرار کنم. پس توی این رج پای برجسته ها رها میشه. روی پایه کوتاه با 3 بار نخ گرفتن یک پایه پفی و در کل اینجا من 4 تا زنجیره میزنم و به همین صورت الگو رو تکرار میکنم. برای شروع رج چهارم من این رج قبل رو قطع کردم نخم رو. حالا با رنگ جدید بافت رو ادامه میدیم. توی رج رها شده بافت پایه های رها شده رج دوم قرار هست بافت بزنیم. پای برجسته هایی که رها کرده بودیم نخ میگیرم، قلاب رو وارد میکنم، یک نخ میگیرم، یک زنجیره میزنم و همونجا اجازه بدید نخ اضافم رو بره پشت با و همینجا میام یک پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 زنجیره میزنم.
پایه بلند برجسته از روی رها شده بعدی، یک پایه کوتاه، 4 زنجیره و الگو رو تکرارش میکنیم. یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 زنجیره و به همین صورت اون رو دور تا دور بافتم کامل میکنیم. ادامه بدیم. برای شروع رج پنجم با رنگ بعدی کارمون رو ادامه میدیم. ببینید این پفیا رو میکشیم میاریم بیرون از این زنجیره های زرد رنگمون، پشت بافت قرار میگیره به این صورت. خب بافت روی پایه پفی انجام میشه. بالای پایه پفی زنجیره ها رو نگرفتم. میایم نخمون رو وصلش میکنیم، یک زنجیره میزنیم. همینجا پایه کوتاه باید ببافیم. 1 بالای پایه پفی، 2 3 4 و 5. دوباره پفی بعدی رو میکشم به این صورت میارم بیرون، از زنجیره های زرد رنگ میره پشت بافت. دوباره بالای پفی رو میگیرم، 5 تا پایه کوتاه یک جا میبافم. 1 2 3 4 و 5 و به همین روش الگو رو ادامه میدم. پفی رو میکشیم میاریم بیرون، روی خود پایه پفی 5 تا پایه کوتاه تکرار میکنیم. 1 2 3 4 و 5 به این صورت اون رو دور تا دور ادامه میدیم. برای شروع رج ششم بافت رو شروع میکنیم من با رنگ زردم شروع میکنم، همون رنگی که توی رج شماره 4 بافتم. خب بافتمون هم توی فضاهای زنجیره رها شده رج 4 انجام میشه، هم روی پای کوتاهی که توی بافت داریم، رج 4 هست. خب ابتدا میام توی فضای زنجیره‌ای، میایم نخمون رو وصلش میکنیم و 1 2 3 زنجیره میزنیم به عنوان یک پایه بلند و همونجا 2 تا پایه بلند دیگه میبافم، 1 و 2 که رو هم بشه 3 تا پایه بلند. حالا میام روی پایه کوتاهی که توی رج 4 داشتم، نخ رو قلاب رو خود پایه کوتاه میخوام بافت بزنم. گندمیش رو پیدا میکنم و به این صورت یک پایه بلند میبافم. الگو رو ادامه میدم. توی فضای زنجیره‌ایش 3 تا پایه بلند، 1 2 و 3 میام روی بافت، روی پایه زرد رنگ که توی رج 4 داشتیم یک پایه بلند هم اینجا میبافم و همین الگو رو دور تا دور کارم تکرار میکنم. پشت بافت فضای زنجیره رها شده، 3 پایه بلند روی بافت، روی پایه کوتاهی که توی رج 4 داشتیم یک پایه بلند میبافم. در واقع توی رج همرنگمون بافت میزنم و به این صورت الگو رو کامل میکنم. برای شروع رج هفتم با رنگ جدید بافتمون رو شروع میکنیم از روی پایه بلندی که تک بافته شده روی این پایه. خب نخ رو وصلش میکنیم و میام 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، یک زنجیره برای فاصله، رو هم 4 تا زنجیره زدم. همونجا یک پایه بلند میبافم که شد یک پایه بلند، یک زنجیره، یک پایه بلند. در ادامه باف یک پایه رو رها میکنم، روی پایه بعدی تکرار میکنم، یک پایه بلند، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند، پایه وی شکل میبافیم. ادامه میدم، یک پایه رها، پایه بعدی دوباره میشه همون پایه‌ای که در واقع تک بافته شده توی دورش قبل، یک پایه بلند، یک زنجیره،
همونجا یک پای بلند دیگه، یک پای رها، پای بعدی یک پای بلند، یک زنجیره، همونجا یک پای بلند و به این صورت الگو رو دور تا دور تکرار میکنم. برای شروع رج هشتم با رنگ زرد من کارم رو ادامه میدم. ببینید بافت رو از روی پای وی شکلی شروع میکنیم که بین این دوتا دسته ها قرار گرفته. در نظر بگیرید این سه تا پایه که اینجا داشتیم، پای وی شکلی که روی پایه وسطش بافته شده، اینجا بافت رو شروع میکنیم. میایم نخمون رو اینجا وصلش میکنیم، یک زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه میبافم. حالا میخوام پایه دوبل برجسته از رو ببافم. ببینید توی رج ششم این پایه‌ای که اینجا داشتیم تک بافته شده بود و برجسته، دو بار نخسر قلاب دور این پایه رو به صورت برجسته از رو میگیریم، یک پایه دوبل میبافیم به صورت برجسته از رو. میام در فضای زنجیره‌ای پایه قبل یک پایه کوتاه میبافم، دو بار نخسر قلاب دور همون پایه رو میگیرم، دوباره به صورت برجسته از رو یک پایه دوبل میبافم. میام در فضای زنجیره دسته بعدی یک پایه کوتاه میبافم و این الگو رو تکرار میکنم. دسته بعدی پایه زیرش به صورت برجسته توی رج ششم به صورت برجسته از رو یک پایه دوبل، در فضای تک زنجیره‌ای یک پایه کوتاه، دوباره دور همون پایه توی رج ششم یک پایه دوبل برجسته از رو دیگه میبافیم و ادامه میدیم. در فضای تک زنجیره‌ای یک پایه کوتاه، دور این پایه رو توی رج شش یک دوبل برجسته از رو، در فضای تک زنجیره‌ای یک کوتاه، دور همون پایه یک دوبل برجسته از رو دیگه میبافم به این صورت و دور تا دور الگوم رو تکرار میکنم. برای شروع رج نهم بافتمون رو با رنگ بنفش ادامه میدیم. میایم روی یکی از این پایه کوتاهایی که به صورت تکی بافته شده، توی بین دوبل هام نیستش، نخمون رو وصلش میکنیم، یک زنجیره، 4 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 زنجیره به عنوان یک پایه بلند و یک زنجیره فاصله. همونجا یک پایه بلند دیگه میبافم و میام یک زنجیره میزنم، پایه بلند برجسته از رو رها میکنم، روی پایه کوتاه هم یک پایه بلند، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافم، یک زنجیره میزنم، پایه برجسته رها میشه، روی پایه کوتاه یک پایه بلند، یک زنجیره، یک پایه بلند و الگو رو تکرار میکنیم. یک زنجیره میزنیم، روی پایه برجسته هامون دوبل ها بافت انجام نمیشه، یک پایه رها، روی پایه کوتاه یک پایه بلند، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند، یک زنجیره و الگو رو به این صورت دور تا دور تکرار میکنیم. پایه بعد رها میشه، روی پایه کوتاه این الگوی بافت وی شکلمون رو کامل میکنیم. برای شروع رج دهم با رنگ بعدی بافتمون رو میایم ادامه میدیم. از روی یکی از دسته ها پایه وی شکلی هایی که بافتیم، روی پایه بلند اولش میایم نخمون رو وصلش میکنیم، 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، در فضای تک زنجیره‌ای یک پایه بلند، روی پایه بعد یک پایه بلند. تکرار میکنم، در فضای تک زنجیره‌ای یک پایه بلند، روی پایه بلند یک پایه بلند، در فضا یک پایه بلند. به این صورت در همه فضاهای زنجیره‌ای و روی همه پایه بلند ها هر کدوم یک پایه بلند می بافم و در پایان این رجمون من باید 96 تا پایه بلند داشته باشم. برای شروع رج 11 با رنگ شماره 1 بافتمون رو شروع می‌کنیم. از روی همون پایه‌ای که بست زدیم و نخمون رو قطع کردیم
نخ رو وصل میکنیم یک زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه میبافم. پایه بعد یک پایه کوتاه. توی این رج روی همه پایه هامون یک پایه کوتاه میبافیم. توی رج قبل ما 96 تا پایه بلند بافتیم. در این رج هم باز در پایان رج همون 96 پایه رو در واقع داریم. 96 تا پایه کوتاه کامل کنیم. برای شروع رج 12 من با یه رنگ جدید بافتم رو ادامه میدم، ولی شما میتونید اگه دوست داشته باشید با همین رنگی که رنگ زردمون بود ادامه بدید. من نخواستم با رنگ زرد تکرار کنم بافت رو. خب با رنگ جدید بافت رو شروع میکنیم. نخمون رو وصلش میکنیم. من میام همین جایی که بست زدم نخ رو بست زدم نخم رو وصلش میکنم. 2 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند نیمه. پایه بعدی رو رها میکنم. روی پایه بعد یک پایه بلند نیمه حالا یکی میکنم. این میشه یک خوشه برای من. 2 زنجیره میزنم برای فاصله. همینجا که پایه بلند نیمه دوم رو بافتم قلاب رو وارد میکنم. یک پایه بلند نیمه، یک بار نخ سر قلاب. پایه بعدی رها میشه. روی پایه بعد یک پایه بلند نیمه و یک خوشه میبافم. 2 زنجیره میزنم برای فاصله. ابتدای بافت دوباره که میخوام شروع کنم خوشه بعدی رو ببافم، همونجا که پای بلند نیمه دوم رو میبافم دوباره یک بلند نیمه، یک پایه رها، بعدی یک پایه بلند نیمه و یکی میکنم یک خوشه. 2 زنجیره برای فاصله. همونجا یک پایه بلند نیمه، یک پایه رها، بعدی یک پایه بلند نیمه و یکی میکنم یک خوشه. 2 زنجیره میزنم و این الگو رو دور تا دور کارم تکرار میکنم. یک پایه بلند نیمه، یک پایه رها، بعدی یک پایه بلند نیمه، یک خوشه میزنم. 2 زنجیره همونجا. یک پایه بلند نیمه، یک پایه رها، یک پایه بلند نیمه، یک خوشه، 2 زنجیره. به این صورت این میشه الگوی بافتمون. دور تا دور کارمون این الگو رو تکرار میکنیم. خب دوستان به پایان رج که رسیدم، خوشه آخر رو بافتم. طبق معمول 2 تا زنجیره میزنم. همونجا یک پایه بلند نیمه میبافم. بیام یک پایه رها میشه. در فضای اول که ابتدای رجم 2 تا زنجیره زده بودم، یک پایه بلند نیمه همینجا میبافم و خوشه آخر رو به این صورت اینجا شکل میدم. دوباره 2 تا زنجیره میزنم، میام بست میزنم روی خوشه اول که از 2 تا زنجیره و یک پایه بلند نیمه تشکیل شده بود. به این صورت و یک زنجیره میزنیم و اینجا نخمون رو کاتش میکنیم. به این صورت پایان رج 12 بود و این الگوی خوشه ها باید 48 بار تکرار میشد. برای شروع رج 13 با رنگ بعدی بافتمون رو شروع میکنیم. از یکی از این فضاهای زنجیره‌ای قلاب رو وارد میکنم. 3 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند. همونجا یک پایه بلند دیگه میبافم. 2 زنجیره میزنم برای فاصله. توی همون فضا تکرار میکنم. 2 تا پایه بلند، 1 و 2. به این صورت در ادامه فضای زنجیره‌ای بعدی رو رها میکنم. میام در فضای بعدی الگو رو تکرار میکنم. 2 تا پایه بلند میبافم. 2 زنجیره همونجا، 2 پایه بلند دیگه. فضای بعد رو رها میکنم. تو فضای زنجیره‌ای بعدی الگو تکرار میشه. 2 پایه بلند، 2 زنجیره همونجا، 2 تا پایه بلند. یک فضا رها. در فضای بعدی 2 پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه بلند. به این صورت
خب الگو رو به این شکل دور تا دور کارم تکرار میکنم. خب دوستان اینجا الان من رج رو به پایان رسوندم. حالا میخوام این رو اینجا تبدیلش کنم به یک دستگیره برای دوستانی که دوست دارن اون رو دستگیره ببافم. ببین قطر بافتمون رو الان بخوایم داشته باشیم درست 20 سانتی متر هستش. خب برای اینکه پشت بافتمون رو میخوام یه گرد بافی داشته باشیم و اون رو روی هم دیگه سوار کنیم و یه کار بسیار تمیزی بهمون بده. برای گرد بافی پس برای اینکه پشت این رو ببافیم، این گرد بافی رو که میگم دوستان شما برای هر نوع بافت دایره شکل میتونی استفاده کنید. برای انواع کاورهایی که دایره شکل هست که بخواید پشتش رو تبدیل به کوسن کنین یا دستگیره های متفاوت فرقی نمیکنه. خب برای شروع بافتمون میخوایم رج اول گرد بافی رو بریم. یک حلقه جادویی میزنیم و 3 زنجیره میزنیم. درون این حلقه شروع به بافت پایه بلند میکنیم. 11 تا پایه بلند دیگه میبافم که با اون 3 تا زنجیره شروع رجم بشه 12 تا پایه بلند. به این صورت 12 تا پایه بلند حالا دارم و میایم بست میزنیم روی زنجیره سوم شروع رجمون. حالا برای شروع رج دوم 1 2 3 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند. باید توی این رج روی هر کدوم از پایه ها باید 2 تا پایه ببافیم. من اینجا 3 تا زنجیره زدم به عنوان یک پایه بلند. پایه بلند دوم رو توی برگشت میبافم. پس میام روی پایه بعدی 2 تا پایه بلند میبافم. پایه بعد 2 پایه بلند و تکرار میکنم. روی هر کدوم از پایه ها 2 پایه بلند میبافیم. توی رج قبل 12 تا پایه بلند داشتیم، اینجا تبدیلش میکنیم به 24 تا پایه بلند. خب به این صورت من توی هر کدوم از پایه ها 2 تا پایه بلند بافتم. میام به اول رجم که میرسم همون جایی که بست زدیم یک پایه بلند دیگه میبافم و بست میزنم به سومین زنجیره شروع رجم که اینجا هم 2 تا پایه بلند داشته باشم. برای شروع رج بعدی 1 2 3 رج سوم گرد بافی. دوستان از این الان تا هر اندازه که شما میخواین این گرد بافی رو داشته باشین، این 3 تا زنجیره شروع رج رو که میزنین تا آخر رج باید جفت بافته بشه، یعنی یک پایه بلند کنارش بافته بشه و اون پایه بلند رو توی برگشت کنارش میبافیم. اوکی، پس این جفته. توی رج پایه بعدی من میام یک پایه بلند میبافم. پایه بعد جفت میبافم، یعنی 2 تا پایه بلند یک جا رج افزایشی. پایه بعد یک پایه بلند تک. پایه بعد جفت میبافم و الگو رو به همین روش تکرار میکنم. یک پایه رو تک میبافم. پایه بعدی رو جفت میبافم. به این صورت این الگو رو ادامه میدیم تا به آخر رجمون. به این صورت اون رو بافتم. به آخر رج که رسیدم پایه آخر کنار اون 3 تا زنجیره میام یک پایه بلند دیگه هم میبافم. قبلش تک بافته بودم و بست میزنیم روی سومین زنجیره شروع رجمون. در پایان این رج ما رج سوم هست، ما 36 تا پایه بلند داریم. برای شروع رج بعدی 3 زنجیره میزنم. همونطور که گفتم این پایه جفت بافته میشه. در آخر برگشت کنارش یک پایه بلند. 2 تا پایه بعد رو هر کدوم یک پایه بلند میبافم. 1 و 2. پایه بعد جفت بافته میشه. 1 و 2 یک جا. 2 تا پایه بعدی هر کدوم یک پایه بلند. 1 و 2. پایه بعد جفت میبافم. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند. پایه بعد 2 پایه بلند یک جا میبافم و الگو رو به این روش تکرار میکنم. در پایان این رج ما 48 تا پایه بلند باید داشته باشیم. 36 تا رج قبل بود، توی این رج میشه 48 تا پایه بلند کامل میکنیم.
در پایان رج 2 تا پایه رو تک بافتم. کنار 3 تا زنجیره شروع رجم میام 1 پایه بلند همینجا میبافم و بس میزنم روی زنجیره سوم شروع رج. همونطور که گفتم دیگه فکر کنم متوجه شده باشید که توی هر رج ما به تعداد پایه های تکیمون یه دونه اضافه میکنیم. 3 زنجیره میزنم، پایه جفت هست، تو برگشت کنارش 1 پایه بافته میشه. برای رج بعدی روی 3 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند، 1 تک میبافم، 2 و 3 پایه بعد جفت میبافم، 1 و 2 یک جا. 3 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند، پایه بعد جفت میبافم و به همین صورت این الگو رو ادامه میدم. آخر رج 1 پایه بلند میام کنار. دوستان من گرد بافیم رو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 رج بافتم. حالا میخوام بیام روی پشت ماندالام اون رو سوار کنم. پشت به پشت بافتمون روی همدیگه قرار میگیره به این صورت. خب برای اتصال بافتمون میتونید با پایه بست اتصال بدید، فقط با پایه کوتاه اتصال بدید، یا با روشی که من میرم. این قسمت میکشم میارم بیرون، بافتم رو 1 زنجیره میزنم، روی پایه بعدش میام میگیرم 1 پایه کوتاه میبافم. روی این پایه ها بافت نمیزنم، ازاش پشتش پایش رو رها میکنم. پایه بعدیش یعنی تو فضای بعدی پایه بعدی بافت زیر 5 تا پایه بلند میبافم، 1 2 3 4 و 5. میخوایم علاوه بر اتصال این 2 تا بافتمون به هم یه حاشیه سبکی هم داشته باشیم. 2 تا پایه رها میشه، پشتمون هم پایه رها میکنیم و روی پایه بعد 1 پایه کوتاه میبافیم. در فضای زنجیره‌ای 1 پایه از پشت رها شده، همزمان میگیرم 5 تا پایه بلند میبافم، 2 3 4 و 5. ببینید به این صورت در اومد. ادامه میدم. پایه بعد از پشت همزمان میگیرم 1 کوتاه، فضای بعدی پایه بعد 1 پایه پشتش رها شد، 5 تا پایه بلند و به همین صورت الگو رو باید تکرار کنیم. 3 4 و 5. فضای بعدی 1 پایه رها، 1 پایه کوتاه. الگومون دوستان همین هست. به همین صورت کار روی همدیگه قرار میگیره و اون رو کامل میکنیم. این میشه پشت بافتمون، این هم روی بافتمون. به همین صورت کامل میکنیم. خب دوستان من رج رو به انتها رسوندم. همینطور که میبینید فوق‌العاده کار بسیار جذاب و زیبایی شده. فقط یه نکته ای رو بهتون بگم. من این قسمت های آخر رج مجبور شدم پشت بافتم 2 تا پایه رها کنم، چون که خود چند تا دونه زیادتر از کار رویم شد، پس 2 تا پایه رها کردم پشت بافت. اینو دقت داشتن. البته مشکل خاصی هم تو کارمون همینطور که میبینید پیش نیومده. خب در آخر رج 5 تا پایه بلندم رو که بافتم بست میزنیم روی اولین پایه کوتاهمون. حالا اینجا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 تا زنجیره میزنم، فکر میکنم کفایت کنه و همینجا 1 پایه بست میزنم، 1 زنجیره و رج رو به اتمام میرسونم. به این صورت. اینو برای این زدم که بخوایم حالا اگه آویزی داشته باشیم یه جایی داشته باشه و راحت تر اون کار رو انجام بدیم. و به همین صورت که میبینید با خب از این شد روی بافتمون.
خب عزیزان همینطور که میبینید کار بسیار جذاب و زیبایی شد. در انتهای رنج با بافت حاشیه‌ای که ما رفتیم قطر بافتمون تبدیل شد به 22 سانتی متر با حاشیه. این هم پشت بافتمون بسیار تمیز و یک دست و این هم روی بافتمون. خب امیدوارم که از این آموزش هم لذت کافی رو برده باشید. حتما در ویدیوهای بعدی با من همراه باشید تا این دایره زیبا رو تبدیلش کنیم به یک موتیف مربع بسیار جذابتر که مناسب برای رو تختی و کاور کوسن باشه. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا یه آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.